خب دوستان عزیز، یه دستگاه 7 پلاس برامون اومده با مشکل صدا. البته یه سری صدا کار میکنه، شما نگاه کنید. الان ما میخوایم وایس ریکورد کنیم، میبینید دکمه ریکورد بعضا کار نمیکنه. اگر کار کنه میبینید اون بالا دوتا وایس ما گرفتیم با 0 ثانیه هستش. پس میبینید اولی صدای مثلا نوتیفیکیشن میاد، مشکلات اینجوری نداره، ولی خب صدای دستگاه کار نمیکنه. بریم ببینیم مشکل از کجاست. دوستان، ما آیفون 7 پلاس رو باز کردیم، آیسی صدا رو از روی بورد خارج کردیم. همونطور که میبینید در حال تمیزکاری خود آیسی هستیم. شابلون کنیم، یه سیم کشی روی بورد انجام بدیم و دوباره آیسی رو بذاریم روی بورد ببینیم که نتیجه کار چی میشه. خب سیم کشی کف بورد هم انجام شد. حالا بریم و آیسی رو روی دستگاه نصب بکنیم و دوباره برگردیم خدمتتون و ببینیم مورد برطرف میشه یا نه. خب همراهان عزیز، طی مراحلی که انجام شد میبینید که مشکل دستگاه 7 پلاس مشکلش حل شده. الان میبینید که وایس رو داره ضبط میکنه. حالا ما برای پخشش هم یه تست میگیریم. حل شده. الان میبینید که وایس رو داره ضبط میکنه و اگر همچین مشکلی پیش اومد احتمال خیلی زیاد از آیسی ساوندتونه. توی 7 پلاس خیلی ایراد شایعیه و خب حالا روش برطرف کردنش هم که دیدید. در خدمتتون هستیم.